آره خوب میری. خوب گردش کن. این بغل جاده سسته میشینه پایین. خوب گردش کن. خوبه. بغل جادهش سنگ نذاشتن میریزه پایین. اینجا ها؟ آره. عیبی نداره. سنگ درشت باید بذاری. خب آقا داوود خوبی؟ خیلی مخلصیم. چطوری؟ چاکری. آرش کجاست؟ آرش جاش خالیه ولی چون راحت شدی؟ نه جاش که خالی نیست ولی خالی. اینجا هم یک کمی بگیر روز باست. کجایی؟ خط ناصر دارم حرکت میکنم. آها بیا This is the best. رفت این ناصر. گردنه های زایه‌ای زودم برگردیم. اینا رو همه رو با جیپ اومده یه زمانی بعد با پژو 206 تعریف کن. آقا داوود تعریف کن. والا خب چیزی نیست قابل به عرض استاد. هستیم در خدمتتون 13 بدری و بله بدرش کنیم و وسط کوه و دشت و طبیعت البته داریم میریم ولی معلوم نیست برگردیم. یه حالا این دوربین دستی هر کی افتاد یه عکس بگیر از اینجا. یه حالی با رسونه به نبش سینای 14 نگاه حیوانات چجوری نمال های پاسکش و فیلم فوش ندادی. زود باش از اینجا یه عکس بیا بنداز. عکس زود ببینید جلو رو نگاه کن. جلو رو نگاه کن. نه آخه می‌خواستم اینجا نشسته حرف نداره. اونو نگاه کن. اون چیه اونجا؟ اون چیه اونجا؟ پسر نگاه کن.